این همی زنها همش فاحشه هستند، بدترین زنهای روی عالم هستند. من ایرا اثبات میکنم. آیا شما میدونه که زنی فاحشه کی را میگن؟ ما خیال میکنیم که زنی فاحشه همون زنی زیناکار است. زینا کی کرد میشود زنی فاحشه. البته زنی زیناکار بدترین نوع فاحشه است، ولی زنی که به حجاب به نمایش برای او هم زنی فاحشه است. معنای فاحشه انجام دهنده کار زشت و بد است. زنی که به حجاب و با لباسهای شهوت انگیز به نمایش برای و مردها را بقرار کنه زنی فاحشه است، چون که به حجابی نیم برهنه پوشیدن کار زشت و بده است و انجام دهنده آن فاحشه است. زنهای سراینده، زنهای بلوگر، عموما هر زنی که به حجاب لباسهای نیم برهنه می پوشه و به بیرون می براید زنی فاحشه است. میخواهی نمیخواهی اینها زنهای فاحشه هستند. بعضی مردها خوب میدونن که در خانه هاشون چند زنی فاحشه است. ایره خوب میدونن ولی پروایی ندارن. زناشون، خواهراشون، دختراشون همین خیلی فاحشه هستند. با نمایش می براین و مردها را بیقرار میکنن، ولی اونها پروایی ندارند. گویا دیوسی را بگردن گرفتگیان. اینها بدترین زنان روی عالم هستند، چون که پیامبر خدا چون این زنان را بدترین زنان خونده است. در روایت بیهقی آمده است که پیامبر خدا درود خداوند بر او باد می‌فرماید: بدترین زنان شما کسانی هستند که خود را به نمایش می‌گذارند. و در روایت مسلم آمده است که پیامبر خدا درود خداوند بر او باد فرمودند که چنین زنان داخل جنت نمی شوند و حتی بوی جنت هم در مشامشان نمی رسد. پناه به خداوند.